آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در گزارش فصلی خودش از حل و فصل یکی از اختلافات اساسی با جمهوری اسلامی ایران خبر داده. پرونده‌ای که به پرونده مریوان معروف است، آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در تأسیسات مریوان در نزدیکی منطقه آباده اورانیوم غنی‌سازی شده کشف کرده بود و جمهوری اسلامی خواسته بود تا پاسخ بده که این اورانیوم از کجا آمده و چرا در این منطقه بوده. جمهوری اسلامی ایران پیشتر عنوان کرده بود که یک شرکت خارجی در دهه‌های پیش قبل از انقلاب در این منطقه کار حفاری انجام می‌داده، به دنبال خاک نسوز بوده و اورانیوم یافت شده احتمالاً برمیگرده به تجهیزات و لابراتوارهایی که اون شرکت خارجی به اون منطقه آورده بوده و به نظر میرسه که در حال حاضر هم همین جواب رو به آژانس داده و آژانس این بار این جواب رو پذیرفتنی عنوان کرده. با پاسخ دادن به این سوال آژانس به نظر میرسه که پرونده مریوان فعلا مختومه اعلام شده باشه. بحث دیگر بحث اورانیوم غنی سازی شده تا سطح بیش از 83% بود که جمهوری اسلامی ایران این مسئله رو یک خطای تکنیکی عنوان میکرد و توضیحاتی به آژانس ارائه داده و آژانس راضی شده از توضیحات جمهوری اسلامی. همچنین در گزارش فصلی آژانس آمده که برخی از دوربین‌های نظارتی آژانس در فوردو و نتنز و کارخانه ساخت سانتریفیوژ در اصفهان نصب خواهند شد، ولی تصاویر این دوربین‌ها به دست آژانس فعلا نخواهند رسید و در کارت‌های حافظه خواهند ماند. یک دستگاه سنجش آنلاین اورانیوم هم در فوردو و نتنز اونجا مجدداً کار خودشون رو آغاز خواهند کرد. اما این تحولات و این گشایشی که میان جمهوری اسلامی و آژانس ایجاد شده آیا میتونه به معنای این باشه که ایالات متحده رو بخواد علاقمند بکنه به اینکه مجدداً دیپلماسی هسته‌ای با ایران رو پیش بگیره یا نه؟ که جان کربی یکی از سخنگویان شورای امنیت ملی ایالات متحده روز چهارشنبه اعلام کرد که برجام در دستور کار نیست، صحبتی که پیشتر هم می‌کردند، و اعلام کرد که جمهوری اسلامی به خاطر رفتاری که با مردم خودش در داخل داره و اقداماتی که علیه مردم اوکراین انجام میده و اینکه در مذاکرات هرگز حسن نیت نداشته، به خاطر این مجموعه دلایل ایالات متحده اولویتی به مذاکرات هسته‌ای نمیده. این واکنشی است که تا اینجا ما از ایالات متحده در رابطه با مباحث مربوط به مذاکرات هسته‌ای ایران داشتیم. از طرف دیگه سفر یکی از مشاوران ارشد آقای بایدن در منطقه به عمان برای گفتگو راجع به جمهوری اسلامی ایران هم در روزهای اخیر خبرساز بوده و حال باید دید که با این گزارش فصلی آژانس روز دوشنبه آینده که شورای حکام تشکیل جلسه خواهد داد راجع به جمهوری اسلامی ایران چه اقدامی اتخاذ خواهد شد. سمیرا قرایی، وزارت خارجه آمریکا.